بله سلام شاگردای عزیز، خدا کنه روز خوب شروع کرده باشین، از این مریضیات دور باشین. بازم آمدم که چند درس سویدنی براتون بدم. وقتی که یک آدم تشنه باشه در سویدنی او رو چی میگم؟ میگم تورشتیک. اینجا سعی کنین han är törstig. او است تشنه. این مرد است تشنه. اینجا چی است؟ این یک خانم است یا یک زن است. var är hon. گفته کجا است او خانم. vad är det för väder. میگه هوا چطور است. گفته کجا هستی؟ باز گفته که هوا چطور است اینجا. معلوم میشه که هوا بسیار گرم است. از کالایش و این رفته که او بخوره. فکر کنم که هند یا پاکستان خونه هند است. varför har hon ett paraply. میگه چرا. varför چرا. داره او خانم یک دانه چتری. میگه چرا یک تا چتری داره؟ به خاطر که هفته بسیار تیز است و گرمی زیاد است. اینجا باز گفته هون är törstig. او است تشنه. خودش در جواب میگه det är varmt. این است گرم. یا är törstig. میگه ما هستم تشنه. Jag vill dricka vatten. من میخوایم بنوشم آب. خب ببینیم این پیشکک چی میگه. میگه jag är hungrig. من هستم گشنه. متوجه باشین اگر گفتین törstig هستم تشنه. ولی اگر گفتین hungrig هستم گشنه. Jag är hungrig. پیشک گفته من هستم گشنه. یعنی میخوایم ماهیگه که بخوره. خب ای عکس این نفر پرسان میکنه از این نفر. گفته är du hungrig. سوال است. آیا تو گشنه هستی؟ در جواب ای گفته یا بله. vill du ha en smörgås. میگه میخوایی که داشته باشی یک دانه smörgås یا ما برگر میگیم برگر میخوایی؟ چی میگه دخترک؟ میگه یا تک بله یا تشکر. är du törstig. آیا تو تشنه هستی؟ دخترک میگه یا بله. vill du ha vatten. ett glas. vill du ha ett glas vatten. میگه میخوایی که یک گلاس آب بنوشی؟ ببینیم دخترک چی میگه. میگه یا تک بله تشکر. نالی دخترک سوال میکنه چی میگه. är du hungrig. آیا تو گشنه هستی؟ باز گفته är du törstig. آیا تو تشنه هستی؟ متوجه باشین که وقتی hungrig میگن یعنی گشنه بودن. törstig یعنی تشنه بودن. در جواب hungrig همیشه غذا را شما جواب میدین. اگر کسی میگه که گشنه هستی تو میگی او میگه مثلا ریس میخوری، شکلینگ میخوری، چی میخوری. ولی اگر törstig بود در جوابش یک نوشیدنی میاد. اگر تو تشنه باشی او میخوری، شربت میخوری، چای میخوری، چی میخوری در تشنگیت. باز گفته är du hungrig. آیا تو گشنه هستی؟ بازم سوال کرده. باز گفته یا خویی فکر کنم که کدام خواندن است. خب از این پاورپوینت خلاص شدیم. میریم در پاورپوینت دیگه. صرف تیکر اوم و تیکر اینت اوم تکرار میکنیم. تیکر اینت اوم. Han tycker om
nöt kött. Han tycker inte om kyckling. او خوش داره گوشت گاو، او خوش نداره مرغ. Han tycker om kyckling, han tycker inte om korv. او خوش داره گوشت مرغ، او خوش نداره کرو. Han tycker om te, han tycker inte om mjölk. Han tycker om ost, han tycker inte om ägg. او خوش داره پنیر و خوش نداره تخمه. Han tycker om ljus, han tycker inte om öl. میگه او جوس خوش داره ولی بیر خوش نداره. خب اینجا هم هست hon tycker om päron. او خانم خوش داره ناکه. Hon tycker inte om lemon. او خوش نداره لیموره. Hon tycker om persika. او خوش داره شفتالوره. Tycker inte om vindruvor. و انگور خوش نداره. Hon tycker om fläskkött. او خوش داره گوشت خوکه و خوش نداره fiske. Hon tycker om läsk. Hon tycker inte om vin. او خوش داره نوشیدنی گاز داره ولی خوش نداره شراب. Hon tycker om pasta. Hon tycker inte om bönor. او خوش داره مکرونی ره ولی خوش نداره لوبیا ره. پاورپوینت های ما مقدر بود، درس ما مقدر بود. میریم سر کارخانگیتان. کسایی که هلتید است و دلتید است، هلتید و دلتید اردو شروع میکنه از این صفحه. توشتاگ 18 juni. پنجشنبه 18 یونی. skriv med siffror. میگه نوشته کنین با اعداد. درست است؟ خب گفته اینجا گفته kyckling 60 kronor. گفته که مرغ 60 کرون قیمت داره. باز گفته det kostar. اینجا برتان نوشته کرده 60 kronor. یعنی اینجا بخوانین، اینجا نوشته است، شما عددی شده اینجا نوشته کنین. درست است؟ هم تو دوام میدین. اینجا kanel بولر 15 kronor. اینجا 15 بر رقم عدد نوشته میکنین. تومات 12 kronor. اما تو دوام میدین. 18 juli. I هم torsdag 18 juni است. skriv med siffror. این قصه است. اینجا امو میبینین که چند نوشته کرده. اینجا امو عددش نوشته میکنه. ای هم torsdag 18 juni است. QR کد داره. یک داستان است، یک قصه است. این داستان و قصه را یگان دفعه شما مشکل پیدا میکنین. کوشش کنین که 5-6 دفعه ببینینش، بشنوینش. خوب زیاد که شنیدین بعد از او بیاین جوابای زیره بدین. از کسایی که دلتید است همینجا کار خانگیش خلاص میشه. کسایی که هلتید است دوام میته به این صفحه. توشتاگ 18 یونی. پنجشنبه 18 یونی. QR کد داره. لغت‌ها را برتان میخوانه. شما میتونین اینجا به سویدنی نوشته کنین در این راد و در این قسمت میتونین به زبان خود نوشته کنین اگر میتونین. اگر نمیتونین باز به سویدنی تکرار یک دفعه اینجا یک دفعه اینجا نوشتش میکنین. کار خانگی روز جمعه که بسیار مهم است که برتان تشریح کنم. روز جمعه شما کار خانگی ندارین و من هم شاید به کس زنگ نزنم به خاطر که صبح کلتان رخصت هستین.
هیچ کار ضرور نیست که بکنه. قرار در خانگاه‌هایتان بشینین، آرام بکنین. چون مرض زیاد است، من مشوره زیر نمیتم که بیرون برین، ولی میتونین در خانگاه‌هایتان بشینین، یک ساعت میله کنین. به خاطر سبا میدسومر رسیدن یا سبا بیخی رخصتی است، هیچ کارخانگی ندارین. از او خاطر اینی کارخانگی که نوشته شده در سرش که فریداگ نیتون یونی، شما این کارخانگی را چی میکنین؟ هیچ حل نمیکنین و من هم برتان زنگ نمیزنم. در روز دوشنبه بجایش این کارخانگی را حل میکنین و بر ما روانش میکنین. درست است؟ بر لیسا روان نمیکنین، بر ما روانش میکنین، ولی دوشنبه حلش میکنین به خاطر که روز جمعه رخصتی است، روز سرخ است. درست است؟ خدا کنه فهمیده باشین. خدا حافظ.